لطفاً چنل رو سابسکرایب کنید تا این آموزش زیبا رو شروع کنیم. من برای این گل از 2 سایز الگوی گلبرگ استفاده کردم که عکسشون رو توی قسمت پست های چنلم براتون گذاشتم. الگوهامو روی یه مقوای نازک و نسبتاً مقاوم گذاشتم، دورشون رو کشیدم و حالا دوربری انجام میدم. ما با استفاده از این الگوها و هویه اینها رو میخوایم روی پارچه مخمل در بیاریم. برای آماده سازی پارچه مخملمون من از مخمل ابروبادی استفاده کردم که مخمل کش هست و زانفیکس. ما برای آماده سازی پارچمون به این ترتیب عمل میکنیم که پارچه رو روی میز قرار میدیم، زانفیکس رو روی پشت پارچمون قرار میدیم و دوباره یه لایه مخمل روی اون قرار میدیم. در واقع ما به وسیله زانفیکس میایم دو لایه مخمل رو به همدیگه میچسبونیم جوری که هر دو طرف کارمون مخمل باشه. بعد از اون یه سطح شیشه‌ای پارچه رو قرار میدیم، الگو رو روش میذاریم و به این ترتیب با یه هویه کاملا داغ دور تا دور الگومون رو برش میزنیم. مجدد چک میکنیم، اگه جای اتصال باقی مونده بود دوباره هویه میگیریم و کار رو کاملا جدا میکنیم. بعد از برش دور کار دیگه دور کار ما ریش نمیشه و پرز نمیده و به این ترتیب الگو رو از روی پارچه جدا میکنیم و به این ترتیب تمام الگوها رو به تعداد مورد نیازمون آماده میکنیم. شما اگه هویه نداشتید میتونید الگو رو روی پارچه بکشید و بعد با یه قیچی تیز دوربریش رو دقیقاً از روی خط کشیده شده انجام بدید و بعد از اینکه آماده شد و دوربری شد کارتون، به وسیله یه فندک دور تا دور کارتون رو بسوزونید، با قسمت آبی شعله این کار رو انجام بدید که کارتون تغییر رنگ نده و به این ترتیب دور کارتون سوخته میشه و دیگه پرزوریش نداره. حالا بریم سراغ حالت دهی گلبرگا. ما میخوایم یه حالت گود افتادگی و پیچش توی گلبرگ همون ایجاد بکنیم. برای این کار من از یه سنبه فلزی بزرگ استفاده کردم. الگو رو روی یه دونه حوله قرار میدم، حسابی داغش میکنم با اتو و بلا فاصله سنبه رو روش قرار میدم و به این ترتیب گودش میکنم. گلبرگ ما به همین زیبایی حالت میگیره. برای برگم میام اول برگمو به وسیله اتو چند ثانیه حسابی داغش میکنم و اونو توی دستم پیچ میدم. به این ترتیب وقتی که سرد میشه حالت میگیره. اگر نیاز بود میتونید این پیچش رو بدید و بعد اتو رو روش قرار بدید تا حالت بیشتری بگیره برگ های کارتون. بعد از اینکه گلبرگ ها و برگ ها رو آماده کردیم باید مونتاژ انجام بدیم. برای مونتاژ کار در ابتدا ما باید داخل کارگاهمون یه دونه تور بندازیم. من از تور پنجره معمولی استفاده کردم که به این ترتیب داخل کارگاه هم قرار میدم، حسابی از طرفین میکشم تا داخل کارگاه هم سفت و محکم بایسته و پیچ کارگاه رو سفت میکنم. میام یه نمد برمیدارم و روش یه دایره به قطر حدودی 3 سانت رسم میکنم و محل قرارگیری گلبرگ ها رو به این ترتیب روی این تیکه نمدم مشخص میکنم. بعد از این کار باید نمدم رو روی سطح تونم با چند قطره چسب فیکسش بکنم. برای کوک زدن گلبرگامم از نخ همرنگ گلبرگ ها استفاده میکنم و برای شروع کار در ابتدا یه دونه کوک میزنم که گره نخم در نره. گلبرگ اولو به این ترتیب قرار میدم و از قسمت پایین اون به این صورت که توی تصویر میبینید کوک میزنم. کامل قسمت پایین رو کوک میزنم. گلبرگ بعدی یه همپوشانی کمی با قبلی باید داشته باشه. من برای این گل یک ردیف رو به این ترتیب دوختم و ردیف بعدی ما بین گلبرگ ها دوخته میشه. تعداد و ابعاد گلبرگ ها دست خودتونه. با توجه به کوچیکی و بزرگی گلتون میتونید که سایز رو تغییر بدید و همینطور تعدادشون رو. دوخت ردیف دومم به همین ترتیب انجام میشه. بعد از اینکه ردیف دوم رو دوخت زدم، من حالتی دوخت زدم که یک مقدار جمع‌تر باشه وسط گلم. برای مرکز گل میام از یک سری متریال که رنگشون همخونی داره با رنگ گلم استفاده میکنم. مثلا نگین های پایه‌دار سایز 3 یا 4 میل میتونیم استفاده کنیم. از مروارید و منجق و هر متریالی که دارید میتونید استفاده کنید.
تمام متریال رو به صورت تک دوزی به همین ترتیب با یه دوخت بسیار ساده توی مرکز گلم فیکسشون میکنم. من بعد از اینکه متریال درشتم مثل مروارید و سنگ‌های پایه‌دار رو دوختم، یه تعداد ملیل شکسته رو داخل سوزنم میندازم، مثلا 5 تا 6 تا، و میام بین متریال بزرگم به شکل پل این رو میدوزم با یه فاصله نیم سانتی. به این ترتیب دوباره میبرم داخل کار و این باعث میشه که دوخت مرکز گل من زیباتر بشه. بعد از اتمام کار نخ رو پشت کارمون گره میزنیم و اضافه نخ رو میچینیم. خب حالا دوخت ما به اتمام رسیده و گل ما آماده است. اون رو از کارگاه باید خارج کنیم. به این ترتیب از کارگاه که خارج شد تور پشتش رو جمع میکنیم و با قیچی این رو میبریم. اضافات تورم رو هم میبرم. حتما ویدیو رو لایک کنید، نظرتون رو برام کامنت کنید و چنل رو سابسکرایب کنید تا بتونید آموزش های بیشتر رو ببینید. ممنون از همراهیتون.